سلام و احترام دوستان نهایت گرامی، امید که جور و صحتمند باشید. محمد عظیم سخزاده هستم. قرار است با هم دوره زبان انگلیسی از کتاب‌های فور کارنرز را داشته باشیم. کتاب‌های فور کارنرز دوستان کتاب‌های مفیدی هست برای دوستانی که سطح تحصیلیشون بالاتر هست و در مقطع سنی بالاتر قرار داشته باشند و خصوصا برای دوستانی که یک مقدار با زبان انگلیسی آشنایی داشته باشند دوره بسیار مفید خواهد بود. لذا تصمیم گرفتم که خدمت شما زبان آموزان عزیز، هموطنان گرامی هم فور کارنرز یک را شروع بکنم و همین قسم ادامه بدیم تا انشالله به امید آن روزی که بتانیم 4 کتاب فور کارنرز را تمام کنیم. معلومات درباره کتاب بدم دوستان که فور کارنرز 4 تا کتاب دارن. فور کارنرز 1، 2، 3، 4 و هر کدامش هر کتاب شما 12 تا فصل دارن و هر فصل شما 4 تا درس دارن. ما انشالله تلاش میکنیم که همه اینها را به شما درس بدیم و در هر فصل بر 4 تا مهارت speaking، listening، writing و reading فوکس شده و هر درس محتواهایی در این باره داره تا اینکه دوستان واقف بر هر 4 مهارت شوند. لذا هم بحث گرامری داریم، هم بحث speaking داریم، هم writing داریم، هم listening. دوستان عزیز، قسم برنامه‌ریزی بکنیم. قسم شما اگر این ویدیوها رو میبینین کار کنین که قسمت هایی که باید شما کار کنین در اون مقطع که رسیدین ما با شما میگیم، توضیح میدیم که دوستان این قسمت ویدیو رو پاس کنید، یعنی استاپ کنید، برین کارش انجام بدین یا اکتیویتی که داره انجام بدین و بعد ادامه ویدیو رو بشنوین. انشالله که از این اینستراکشن هایی که من به شما گفتم پیروی کنید. قطعا یک دوره مفید و ارزشمند رو با هم خواهیم داشت. بریم به طرف کتاب. دوستان این کتاب شما هست، کتاب فور کارنرز 1 سکند ادیشن و در این قسمت شما قسم میبینین سکوپ اند سکونسشه که ما 12 تا فصل داریم و در هر فصل هم ببینید learning outcomesشه، ببینید گرامر سکشنشه و vocabulary داره و هر فصل هم 4 تا درس داره. در این قسمت میاییم در صفحه اول، صفحه دوم، آغاز بحث ما شما. Welcome. Introducing yourself. Welcome. Introducing yourself. یعنی چگونه شما خود معرفی کنید. Introduce یعنی معرفی کردن. Yourself یعنی خودت. Listen and practice. من دوستان آدیوها را برای شما پلی میکنم به خاطر پرونانسیشن شما خوب شه، به خاطری که اصل لهجه را به دست بیارین و بشنوین از خود نیتیو اسپیکرها. من به شما این آدیوها را هم پلی میکنم، شما لطفا دقت کنید دوستان عزیز. فور کارنرز 1 بخش آدیوها و اولین آدیوی ما و شما در این قسمت Welcome Unit 1. اوکی، فکر میکنم این یکی باشه. Classroom language, page 4. Pair work. نه خیر این نیست و اینه. این Welcome track 2. اوکی. Welcome, page 2. Exercise 1. Introducing yourself. Hello, I'm Simon. Hi, Simon. My name is Chen. Nice to meet you. Nice to meet you too. اوکی دوستان، Introducing yourself یعنی که چگونه خودت را معرفی کنی. ببین در این conversation hello یعنی سلام. برای سلام کردن ببین ما از کلمات مختلفه مثل hi، hello، معمولا حتی بعض وقتا خیلی عامیانه good morning، how are you، یا مثلا میگیم hey. درست شد؟ از این کلمات استفاده میکنیم. hello، hi، how are you. خب برای اینکه بگی من کی هستم میگه I'm Simon یا I'm محمد عظیم. Hi Simon, my name is
چن، یا مثلا من دوستم رو میبینیم میگم های محمد. My name is عظیم. Nice to meet you. از ملاقاتت خوشحالم. Nice to meet you too. برای اینکه بگم منم از ملاقات تو خوشحالم چی میگیم؟ Nice to meet you too. حالا ببین در قسمت pair work گفته که introduce yourself. شما در همین لحظه ویدیو رو پاس کنید و خود introduce کنید، معرفی کنید. Hello یا hi, I am محمد عظیم سخزاده. Hi محمد یا hi احمد. My name is کریم. Nice to meet you. Nice to meet you. دوستان این از قسمت introducing yourself یا این قسمتی که ما چگونه خود را معرفی کنیم به دوستان ما. بحث بعدی second part introducing someone else، معرفی کردن فرد دیگری. یعنی ما اگه بخوایم کسی دیگری را معرفی کنیم از چه کلمات استفاده کنیم؟ بیاین این قسمت listen and practice. Please listen to the audio carefully, okay? Okay, level 1, welcome, track 3. Page 2. Exercise 2. Introducing someone else. Chen, this is my friend, Sophia. Hi, Chen. Nice to meet you. Nice to meet you too, Sophia. اوکی دوستان این بود از قسمت introducing someone else. اینکه به یک از دوستایت رو بخوای معرفی کنی میگی چی؟ This is. این خیلی جالب اینجا. This is my friend Sophia. این دوست من سوفیا هست. یا میگیم که This is my friend محمدی. This is my friend مثلا میگیم علی. Nice to meet you. Nice to meet you too, Sophia. خب حالا اینجا نوبت شما هست. Introduce your partner. پارتنرت رو چکار کو شما معرفی کنید. مثلا میگین که Hello. من مثلا هم خود معرفی میکنم هم طرف مقابل یا دوستم رو معرفی میکنم. میگیم Hello. My name is Mohammed Azim. My last name is Sakhzadeh. I'm your English teacher. And this is my friend, Mr. Karim Ahmadi. بعد nice to meet you. Nice to meet you too. همین. این از قسمت چی؟ Introducing someone else. خب دوستان در صفحه بعدی اینجا ما با هم میاموزیم که چگونه بگیم سلام و خداحافظی کنیم. با کسی سلام بدیم و خداحافظی کنیم. Hi and bye. Okay, part A lesson practice. So I'm going to play for you the audio. So you have to listen the audio carefully. به آدیو دقیق گوش کنیم و بشنوین که چگونه کلمات میگن. Page 3. Exercise 3. Hi and bye. Part A. Hi, Chen. Good morning, Simon. How are you? I'm fine, thanks. And you? Fine, thank you. See you later, Chen. Bye, Simon. خب دوستان این کنورسیشن شنیدین؟ های چن. سلام چن. یا بگیم های عظیم. Good morning. صبح بخیر سایمون. How are you? How are you یعنی حالت چطوره؟ خوبی؟ I'm fine. من خوبم. Thanks. تشکر. And you و حال شما چطوره؟ Fine. Thank you. خوبم. تشکر. See you later یعنی امید دیدار بعدن. چن. Bye سایمون. Bye یعنی خداحافظ سایمون. حالا دوستان این از این کنورسیشن و در این قسمت listen to expressions گفته به اصطلاحات گوش کنید then practice the conversation again with the new expressions و این کنورسیشن با اکسپرشن های جدید چکار کنید دوباره تمرین کنید. دوستان expressions اصطلاحات معنی میدن. اصطلاحات را دوستان به عنوان یک کلمه حفظ کنید. مثلا یک اصطلاح امکان داره 2 کلمه باشه، 3 تا کلمه باشه، یک جمله باشه، یک کلمه باشه. شما کلا حتی یک جمله که باشه با عنوان یک کلمه حفظ کنید. نشوه که مثلا اینجا فکر کن من بیایم see you later مثلا امید دیدار رو چک کنیم بگیم که see یعنی دیدن you یعنی شما later یعنی بعدن بیایم دانه دانه حفظش بکنیم. نه این قسم خوب نیست. شما بلکه همه همین see you later رو به عنوان یک سکشن یا یک اکسپرشن حفظ کنید یا یک ورد فکر کنید یک کلمه هست همش.
قسمی خیلی برای شما ساده هست و همین که خیلی میتونه در پیشرفت انگلیسی شما حرف زدن شما چیکار کنه؟ کمک بکنه. اوکی. saying hello، چگونه ما هلو بگیم، سلام بگیم. اینا تقریبا همگیشون دوستان کلمات مترادف هم هستن. شما میتونین بجای هر یک استفاده کنین یکدیگرشونه. یعنی طریقه های گفتن سلام اینا هست. hi، hello، good morning، good afternoon، good evening. یعنی از این 5 تا اکسپرشن ما میتونیم برای چه استفاده کنیم؟ سلام کردن. hi، hello، good morning، good afternoon، good evening. و چگونه بگیم خداحافظ؟ saying goodbye. برای اینا ما میتونیم از این اکسپرشن ها استفاده کنیم. ببین bye، goodbye، see you later، see you tomorrow. فکر کنین همه اینها هست طریقه چی؟ طریقه خداحافظی کردن. یعنی میخوای با یک خداحافظی بکنی میتونی هم استفاده کنی bye، هم میتونی بگی goodbye، هم میتونی بگی چی؟ see you، هم میتونی بگی see you later، یا اینکه میگی see you tomorrow. So this is a class activity. Say hello to your classmates and ask how they are. They then say goodbye. خب این انجام بدین. یعنی شما میتونین اگر شما دارید سلف استادی میکنین، یعنی خود شما یاد میگیرین، در مقابل یک آینه استاد شو فکر خودت هم گوینده هستی و هم شنونده هستی. مثلا میگه های، مثلا خود معرفی کن، بعد اون طرف مثلا فکر کن طرفی هست با اون میخوای خداحافظی کنی و با او خداحافظی کن. Hello. یا مثلا میگه good morning students, I'm your teacher. Goodbye, see you tomorrow my students. پس میتونی استفاده کن. خب دوستان، تا این قسمت ما آمدیم یاد گرفتیم که how to introduce ourselves and how to introduce someone else and how to say hi and bye. Okay? حالا در این قسمت در classroom language ما بعضی از کلماتی را می‌آموزیم که معمولاً در کلاس ها یا در صنف ها استفاده می‌کنیم. ببین دوستان، مثلا pair work یعنی کاری که دو نفر با هم یک جا انجام بدن. حالا یک اکتیویتی میتونه باشه، میتونید شما درس یک جایی بخوانید، میتونید شما یک تمرین یک جایی انجام میدین. حالا pair work یعنی کاری که دو نفر با هم انجام میدن. group work یعنی کاری که معمولا چند نفر باشن، بهش میگیم چی؟ group work. class activity یعنی فعالیت های صنفی. compare answers یعنی مقایسه کردن جوابات. cover the picture یعنی پوش کردن یا پوشاندن چی؟ تصویر یا روی تصویر را گرفتن. go to page 12 یعنی به صفحه 12 بروید، یا به صفحه مثلا go to page 13، go to page 20. به این طریق ما میتونیم بگیم به صفحه فلان صفحه برو. و اینجا مثلا ask and answer questions. ask and answer question میگه سوال کن و جواب بدی سوالات را. interview your partner میگه با دوستت مصاحبه کردن، مصاحبه کن. interview یعنی مصاحبه کردن. your partner یعنی پارتنرت، دوستیت، هم کلاسیت. role play the situation میگه نقش بازی کردن. role play یعنی نقش بازی کردن برای یک حالتی. مثلا فکر کنین شما در درس های بعدی که انشالله با هم میخوانیم میآید یک جا میگه شما به عنوان یک کاستومر باشین، یک شما به عنوان سلر باشین، یک کسی یعنی فروشنده باشه، یکیش چی؟ نقش مشتری رو داشته باشه و شما با هم چیکار کنین؟ یک کانورسیشن انجام بدین در نقش یک فروشنده و در نقش یک چی؟ یک خریدار، که اینو بهش میگیم چی؟ role play the situation. role play the situation. خب دوستان، این صفحه 2 3 4 برای این روز کافی هست. انشالله در جلسه بعدی ما و شما با هم درس چی میخوانیم؟ درس اول از فصل اول، new friends. اوکی؟ خب عزیزان، با امید اینکه یک دوره بسیار خوب و دوره‌ای که برای شما دوستان مفید باشه با هم داشته باشیم. با امید دیدار شما. See you later. Have a nice time.